ماها باور کنید تو دنیای موجودات دیگه غیر خودمون خیلی نیستیم. فکر میکنیم مثلا اینا هیچی نمیفهمن. اینجور نیست. حیوانات یه شعوری دارن، یه فهمی در حد خودشون دارن، حتی در حد همون فهمشون یه تکلیف دارن. نه تکلیفی که ماها داریم، این تکلیفی که ماها داریم مال ماهاست، مال انسان و جن، اما اونا در حد خودشون که خوب و بد رو اجمالاً یه چیزی میفهمن. ذکر دارن متعدد. ما روایت داریم که ذکرهای حیوانات رو گفته شده. ذکر مثلا هدهد چیه، ذکر مثلا کبوتر چیه، ذکر فلان پرنده چیه. توی روایت هست که پرنده‌ای که تو تور شکار میفته نسی صلاته، ذکرشو یادش رفته. و ما من دابة فی الارض ولا طائر یطیر بجناحیه الا امثالکم. هر جنبنده‌ای که در زمین می جنبه، حیوانات، و هر پرنده‌ای که تو هوا میپره، ولا طائر یطیر بجناحیه، با دو بالش میپره، همه این موجودات زمینی و اینایی که پرنده هستن امثالکم، اینا هم امتن، اینا هم امت‌هایی هستن مثل خودتون. چطور امت‌های انسانی حولی مقصد، حولی هدف واحد جمع میشن، حیوانات هم هر کدوم یه امتی هن. اینا هم مقصدی دارن، اینا هم هدفی دارن. وقت با این بیان قرآن قادة الامم که الان داریم میخونیم که اهل بیت پیشوای همه امت‌ها هستن. کی گفته فقط امت‌های انسانی؟ کی گفته؟ همه امت‌ها، هر امتی، یعنی ملائکه، یعنی جن، یعنی حیوانات، همه موجوداتی که داره روح هستن، همه موجوداتی که داره روح هستن امتن.